ساخت قالب سیلیکونی یکی از بزرگترین دغدغه‌های هر هنرمند رزینیه. مطمئنم اگه با رزین کار کرده باشید یا بهش علاقه‌مند باشید، یکی از سوالاتتون این بوده که خب قالب‌های سیلیکونی رو از کجا باید تهیه بکنم، یا وای چقدر این قالب‌ها قیمتش زیاده. اگرم که با این قالب‌ها کار کرده باشید، میدونید که یه سری معایبی داره که اینجا میتونم به 3 موردش اشاره کنم. اول اینکه قالب‌های وارداتی قیمت زیادی دارن. دوم اینکه طرحشون محدوده و بعداً شاید سخت باشه برامون اگه سفارش مجدد بگیریم دوباره همون مدل قالب رو پیدا بکنیم. مورد بعدی هم اینه که این قالب‌ها کیفیت زیادی ندارن. بچه‌ای که باش کار کردن و زخم خوردن میدونن که رزین به این قالب‌ها خیلی میچسبه. حتی اگه از اسپری و روغن سیلیکون هم استفاده بکنیم، بازم وقتی که کار از داخل قالب در میاریم خیلی پیش میاد ببینیم یه قسمتای سیلیکون چسبیده به رزین و عملاً هم دیگه کار ما و رزین ما هدر شده، همون قالب استفاده دیگه ای نداره، باید بندازیمش دور، هیچ کار دیگه ایش نمیتونیم بکنیم. و همه این دلایل باعث شد تا من این ویدیو رو براتون ضبط بکنم و قراره که تو این ویدیو 0 تا 100 ساخت قالب سیلیکونی رو بهتون آموزش بدم که چطوری سیلیکون رو رنگش بکنین، قالبای رنگی و خوشگل خودتون رو داشته باشید و اینکه بتونین با ساده ترین ابزار و وسایلی که تو خونه هممون پیدا میشه حوضچه برای قالبتون بسازید و که اصلا چه قطعه‌ای رو انتخاب بکنیم. پیشنهاد میکنم چنل منو حتما سابسکرایب کنین، چون قراره که توی ویدیو بعدی هم براتون یه آموزش جدید داشته باشم. البته خودم نمیدونم آموزش بعدی بازم ساخت یه قالب سیلیکونی دیگه باشه یا خروجی رزینی از همین قالبی که امروز قراره با هم بسازیم باشه. حتما بهم بگین تو کامنت ها، من میخونم کامنت ها رو و نظراتتون خیلی خیلی برام با ارزشه. 3, 2, 1. خب من اینجا یک قطعه خیلی جالب و بامزه توی لوازم طرحی پیدا کردم. یه جا خودکاریه که همونطور که دیدید کفش سطح مقطعش صاف داره. این مدل قطعات خیلی مناسبن برای قالب سازی سیلیکونی، به خاطر اینکه یه سطح صافی دارن که ما میتونیم اون رو روی این لیبلی که اینجا دارین میبینین بچسبونیم. لیبلی که من اینجا دارم استفاده میکنم لیبلی هستش که برای کارهای تیون ماشین توی مغازه هایی که لوازم تزیینات خودرو دارن میشه به راحتی پیداش کرد. خیلی هم چسبندگی مناسبی داره، اما میتونید شما از کاغذهای لیبل آچار که توی لوازم تحریر هم هستن استفاده بکنین. ولی خب من این مدل رو با این حال که خب قیمتش هم بالا هست ولی بیشتر میپسندم، به خاطر اینکه چسبندگی خیلی مناسبی داره و خب کار من خیلی اینجا ساده تر میشه. وسیله بعدی که بهش نیاز دارم مقوای ساده و معمولی هست، مثل همینی که زیر دستم انداختم، و یا میتونید شما از تلقم استفاده کنین. خب بریم ببینیم که میخوایم تو این آموزش از چه سیلیکونی استفاده کنیم. این سیلیکون 2 تا پارت داره، پارت A و پارت B. بعضی از سیلیکون هستن که درصد هاردنر دارن، مثلا 5% بهش هاردنر اضافه میکنیم. اما خب توی این نوع از سیلیکون هر 2 تا پارت به یک اندازه استفاده میشه. حالا جلوتر میریم میبینیم که چجوریه. خب من به یک مقوا نیاز دارم و قبل از اون باید با دقت ابعاد قطعم رو اندازه گیری بکنم. هر چقدر که طول قطعه من باشه 1 سانت از این ور 1 سانت از اون ور بهش اضافه میکنم. اینجا طول قطعه من 10 سانته، 1 سانت از این طرف و 1 سانت هم از طرف دیگه بهش اضافه میکنم، میشه 12 سانت. حالا اینو یه جا یادداشت میکنم. البته این ابعاد بستگی داره به اینکه قطعه شما چقدر بزرگ باشه. اگر قطعه شما خیلی بزرگ باشه مسلماً 1 سانت از گوشه ها ضخامت کافی برای استحکام قالب شما نیست. اما اگر یه قطعه تو همین ابعاد داشتید مثل 10-12 سانت، 1 سانت از هر طرف اضافه کردن کفایت میکنه. اینجا میتونم بگم که عرض قطعه من 4 سانت بود و 1 سانت از این سمت 1 سانت از اون سمت بهش اضافه میکنم و میشه 6. پس 12.5 و 6 2 تا ابعادی بودن که من اینجا به دست آوردم. یه 12.5 علامت میزنم روی مقوایی که دارم و بعد میام یه 6 در کنارش اضافه میکنم. حالا در ادامه میبینین که وقتی که تا میکنم و خمش میکنم چجوری این حوضچه ساخته میشه. دوباره یه 12.5 دیگه هم در کنار این 6 من اضافه میکنم. انگاری که میخوام قطعه‌ای رو که دارم دور بزنم. پس این ابعاد خیلی مهمه که بتونی خصوصا توی قطعاتی که فرم مکعب یا مستطیل دارن این اعداد رو درست به دست بیارید. خیلی خوب. پس شد یه 12.5 یه 6، دوباره یه 12.5 و یه 6 دیگه که 4 طرف حوضچه منو تشکیل میده. حالا من باید از قسمتی که دیگه به پایان رسیده اندازه گیریم با خطکش خط صاف رو تا قسمت بالای مقوام ترسیم بکنم و خیلی صاف و مرتب سعی کنم که برشش بزنم.
بسیار عالی. آخرین سایزی که نیاز دارم ارتفاع قطعمه. البته خب یه ارتفاع تقریبی نیاز دارم، فقط برای اینکه بخوام مقوامو برش بزنم، مثلا 3-4 سانت بالاتر از قطعم کفایت میکنه. این قسمت خیلی حساسیت زیادی نیاز نداره. از 4 سانت تا 5 سانت 6 سانت شما میتونید بالاتر از قاعده قطعتون این ابعاد رو مشخص بکنید و بعد با یه خط کش سعی میکنم که این رو علامت گذاری بکنم و صاف ببرمش، چون خب طول این مقوام که مشخص شد، عرضش هم که از یه حدی دیگه نمیتونه خیلی بالاتر بیاد دیگه، چون میخوام سیلیکون رو داخلش بریزم، بعد دسترسی داشته باشم به قطعم. پس همونطور که میبینید یک خط من اینجا ترسیم میکنم با استفاده از خط کش. حالا یه ذرم اگه مورب بود یا کج شد خیلی اذیت نکنی خودتونو، فقط برای هستش که خط راهنما باشه که من از همین قسمت در واقع با قیچی مقوام رو برش بزنم، همونطوری که الان قراره ببینید. بسیار خوب. حالا قرار هستش که مقوام رو درست از قسمتایی که علامت زدم تا بزنم. با ناخون یه رد میندازم روش، جوری که دو لبه مقوا رو هم قرار بگیره که وقت کج نشه تا میزنم. قسمت بعد رو هم همین کار رو باش انجام میدم و تا پایان به همین شکل ادامش میدم. خیلی خوب، اینجوری انگاری داریم یک لباس یه سایز بزرگتر برای قطعمون درست میکنیم و از لبه ها تا میزنیم. حالا پیشنهاد میکنم مقواهایی که استفاده میکنید گرم بالا باشه. اگر که نمیتونین بعداً، اگر سیلیکون رو در واقع داخل این حوضچه بریزید ممکنه شکم بده و نمیتونین با وسیله دیگه مهارش بکنین، میتونین از مقواهایی استفاده بکنین که استحکام بالاتری داره و به اصطلاح گرم بالاتر هستش. خب من با استفاده از یک نوار چسب از قبل برای این حوضچه گوشش رو نوار چسب زدم و همونطور که میبینین کاملا فیته و سایزش مناسب هستش برای قطعه‌ای که میخوام ازش قالب بگیرم. از هر طرف 1 سانت تقریبا فاصله داره. حالا اگه 1 میلیمتر این بر اون برتر شد، اگه یه قسمتش یه ذره کج شد جوری که حالا چشمو اذیت نکنه، اوکیه، زیاد به خودتون سخت نگیرید و خیلی کمالگرا نباشید. حالا بعد بریم سراغ تمیز کردن قطعه که شیشه پاکن مناسب ترین ماده هست برای تمیز کردن قطعه. چرا انقدر تمیز کردن قطعه‌ای که می‌خوایم ازش قالب بگیریم مهمه؟ به این خاطر که حتی رد اثر انگشت شما روی قطعه روی سیلیکون کپی میشه و بعدن که رزین میریزید روش و تکثیرش میکنید، اگه یه مو یا رد انگشت یا یه پرز یا هر چیزی روی قطعتون باشه، رو قالب کپی میشه و دوباره هر قطعه رزینی که درست بکنی همون رد و اثر روش میفته. خیلی خوب، بریم سراغ لیبلمون. من برچسب نازکش رو جدا کردم، حالا سمت چسبناکش درست به سمت صورت من قرار داره. باید قطعم رو روش قرار بدم و بعدم حوضچه رو روش قرار بدم. سعی کنین که از همون ابتدا مشخص بکنین قطعه رو میخواین تقریبا کجا قرار بدین، چون مخصوصا اگه این لیبل‌ها خیلی چسبندگی قوی داشته باشه بعداً جابجا کردنش واسهتون سخت میشه. همچنین دستاتون باید کامل تمیز باشه، یه وقتی چربی نداشته باشه، یه وقتی آلودگی روش نباشه که قطعه رو میگیرین تو دستتون در واقع قطعه تمیز باقی بمونه. اینا همش فاکتوراییه که برای داشتن قالب ترتمیز واقعا مورد نیازه و ضروریه. خیلی خوب، حالا قطعه‌مو که قرار دادم روی این لیبل، ببینید چقدر با دقت دارم قطعه رو تو دستم میگیرم، برمیگردونم پشت و با دستم فشار میدم این لبه ها کامل روی لیبل فیکس بشه. به خاطر اینکه اگه کامل فیکس نشه و من همینجوری قطعه رو سرسری بذارم روش، حتی ببینید اینجا من دارم با دستم حرکتش هم میدم، چه اتفاقی میفته؟ مواد سیلیکون از اون زیر نفوذ پیدا میکنه، چسب لیبل از بین میبره و چون که این چگالیش کمتره و داخلش خوب میبینین دیگه سبکتره، اصلا چگالی سیلیکون خیلی زیاده، قطعه من میپره میاد بالا و تمام زحماتم هدر میشه. خیلی خوب، حالا این قابی رو که براش درست کردم روش قرار میدم جوری که تقریبا از هر طرف همون 1 سانت فاصله رو داشته باشه و حالا با استفاده از چسب حرارتی دور تا دورش رو مرتب و منظم فیکس میکنم، جوری که من 2-3 بارم این کارو تکرار میکنم. با خودم میگم اگه چسب حرارتی بیشتری استفاده بکنم خیلی بهتر از اینه که سیلیکون بیشتری هدر بدم، چون قیمتش اصلا با هم قابل قیاس نیست. از هر طرف با استفاده از چسب حرارتی من این قابی رو که درست کردم برای قطعم کامل فیکسش میکنم و چند بارم تمدیدش میکنم.
بعضی از لیبل‌ها هستن که حالت نایلونی دارن، خیلی جمع میشن در اثر حرارت. به همین خاطر پیشنهاد میکنم حتما از همین نوع لیبل‌ها استفاده بکنین و یا اینکه اگرم همین لیبل آچاری که توی لوازم تحریریه هست استفاده میکنین، اونم خیلی گزینه خوبیه، چون پشتش حالت کاغذی داره، اصلا در اثر حرارت جمع نمیشه. من چند بار تمدیدش میکنم، حتی بعضی وقتا که قطعا بزرگه و میدونم اون وزن سیلیکون داخل حوضچه زیاده و خیلی میخواد به دیوارها فشار بیاره، 3-4 بار این چسب رو تمدیدش میکنم، چون خیلی برام این اتفاق افتاده که سیلیکون نشتی داده و خیلی هرس دراره. و تاکید میکنم حتما مراقب باشید، این مرحله رو به درستی انجام بدید، هیچ قسمتی نباشه، چون که خیلی کثیف کاری میشه و مخصوصا اگه اولین تجربتون باشه حسابی میخوره تو ذوقتون. ولی خب اگر این اتفاق افتاد خودتون رو ناراحت نکنید، اینم بالاخره یک تجربه است. تجربه ها همینطور به دست میان از یک خطا، از یک اشتباه، و بعدم برای حل کردن اون مشکل ما راهکارهایی رو پیدا میکنیم که همون راهکارا خودش میشه تکنیک. خیلی خب، لبه ها رو برمیگردونم که چسبناک نباشه به این طرف و اون طرف یا دست خودم بچسبه، قسمت لزومی نداره. من فقط همینطور بر حسب عادت، انقدر که آستینم و لباسم گیر کرده به لیبل، یه دفعه مثلا کل کار سیلیکون توش هنوز خشک نشده برگشته، دیگه من یه زخم خورده هستم. همیشه لبه های لیبلم رو به همین شکل برمیگردونم. خب دوباره قطعه رو چک میکنم که کامل فیکس باشه سر جاش و حالا آماده هستیم برای مرحله بعدی که وزن کردن سیلیکونه. خب من بهتون گفتم از سیلیکون مدیکال یا بهداشتی استفاده میکنیم که بهش سیلیکون فود گرید هم میگن. من اینجا از سیلیکونی که شور 20 دارم استفاده میکنم که اگر دستگاه وکیوم نداشته باشید پیشنهاد میکنم برید سراغ سیلیکونه که شور 15 دارن. حالا خودتون رو درگیر شور و چگالی نکنید، اگه به فروشنده بگید بهتون میگه، بگید که میخوام که رقیق باشه، چون اگه دستگاه وکیوم نداشته باشید و سیلیکون شما غلیظ باشه خیلی با حباب مشکل خواهید داشت. البته تو ذهنم بود یه ویدیوی دیگه براتون ضبط کنم که توی اون ویدیو هم آموزش قالب سازی سیلیکونی داشته باشیم که اگه دستگاه وکیوم ندارید چجوری بتونید قالبایی بسازید که حباب نداشته باشه، چون حباب داخل قالب مشکلات دیگه هم به وجود میاره. بعدن هر قطعه‌ای هم که تکثیر بکنید با رزین، اون حبابا نقطه نقطه رو قطعه رزینیتون میفته. خب اینجا من به 2 وزن مشخص سیلیکونم رو ترکیب کردم. یعنی اول پارت A رو ریختم، به همون مقداری که پارت A رو ریختم و وزنش کردم صفرش کردم و بعد پارت B رو دوباره به همون مقدار مشخص اضافه کردم که میشد 214.5 یا حالا نزدیک به 215. نیم گرم 1 گرم جابجا بشه اشکال نداره، ولی خب سعی کنید که با دقت وزنش بکنید. بعد از اینم که وزنش کردم هر دوتا رو به یک اندازه، نه کم نه زیاد، همونجوری که داریم میبینید دارم با سرعت ترکیبش میکنم. چرا؟ چون این نوع سیلیکون خیلی زود میبنده. مثل سیلیکونای دیگه که درصد هاردنر دارن نیست که شما تایم بیشتری داشته باشید، مرحله پختش بیشتر طول بکشه. سیلیکون مدیکال یا سیلیکون بهداشتی بلافاصله بعد از ترکیب شدن مرحله پختش آغاز میشه. این نوع سیلیکون هیچ نیازی به استفاده از دستکش نداره، ماسکم نمیخواد بزنی، سیف ترین نوع سیلیکونه و من اصلا عاشق این نوع سیلیکونم. بعد از اینکه با این نوع آشنا شدم دیگه اصلا سراغ سیلیکونایی که هاردنر دارن یا به اصطلاح سیلیکون‌های RTV2 نرفتم. حالا میخوام که این سیلیکون رو بعد از اینکه به خوبی ترکیبش کردم رنگش بکنم. برای اینکه قالبم بخوام رنگی باشه، نمیام رنگم رو که اینجا رنگ صدفی هست اول بیام تو کل حجم سیلیکونم بریزم، چون اینجوری گوله گوله میشه و یه قسمتایی میچسبه رو قطعه. بعدن که قالبو در میارم پودر باز میشه و پخش میشه. میام یه مقدار کمی از سیلیکونم رو که ترکیبش کردم برمیدارم و رنگم رو توی حجم بیشتر بهش اضافه میکنم. درست مثل حالا بچه‌ای که شمعسازی میکنن میدونن که این کار رنگ سابیه. اول توی حجم کم ترکیبش میکنم که گوله گوله نشه و دون نشه، رنگم کامل باز بشه و بعد میام این رنگی رو که ترکیبش کردم و خوب همش زدم حالا تو حجم کل سیلیکونم اضافه میکنم. من سیلیکونم رو داخل دستگاه وکیوم قرار دادم. بچه دستگاه وکیوم دستگاهی هستش که یک مکشی ایجاد میشه و باعث میشه که حباب‌ها خارج بشن از سیلیکون.
و خب حالا دارم رنگ رو بهش اضافه میکنم. اگر که شما این دستگاه رو ندارید یا نمیتونین تهیه کنین نگران نباشید، هم میتونین برین سراغ سیلیکونایی که غلظت خیلی کمتری دارن و رقیق تر هستن. همین که یه روش دیگه هم وجود داره که تو 2 مرحله این کار انجام میدیم که حالا برای اون بعدی آموزش دیگه ضبط کنم، حتما بهم بگین. اگه دوست دارید اون روش رو هم بدونی خیلی خوشحال میشم که تجربیاتمو در اختیارتون بذارم. خب این مرحله دیگه نکته خیلی خاصی نداره، من فقط همه رنگم رو اضافه کردم به سیلیکونم و خیلی سریع همش میزنم، چون مخصوصا تو مرحله که ما میخوایم رنگ رو اضافه بکنیم باز یه تایم دیگه ای داره ازمون گرفته میشه. خیلی خوب هستش که همه مراحل رو به سرعت انجام بدیم. حالا من بابت اطمینان، محض اطمینان، یه بار دیگه میام لبه های این مقوام رو که چسب زدم رو هم با چسب حرارتی دوباره فیکس میکنم. چرا؟ چون ممکنه سیلیکون از اون ور بره زیر چسب، بعد سیلیکون خیلی موزی و روونه ها، یعنی همه جا میتونه بره. بعد از همون قسمت سیلیکون رو پس بده و یه دفعه شما میبینین که این قالب وا رفت و شل شد و بازم همون داستانی که همه زحماتمون هدر میشه. پس خیلی مهمه این مرحله، اگه دارید از چسب استفاده میکنید برای لبه اتصال این حوضچه، حتما با چسب حرارتی فیکسش کنید. حالا نوبت اینه که مواد سیلیکونم رو بریزم روی قطعه و همونجوری که میبینین چون اون قسمت سوراخ داره یه کمی من قطعم و حوضچه رو کج نگه داشتم تا یه دفعه سیلیکون نیاد رو اون سوراخ ها، اول مورب بره، چون اگه یهو بریزم روش ممکنه حبابی اونجا گیر کنه. اینم بازی نکته خیلی خیلی مهمه دیگه بود که اینا همش تجربه است بچه‌ها، از تک تک این نکات استفاده کنیم. خب همونطور که دارید میبینید اینجا دستم خورد دوربین لرزید، قاب من شکم داد. یعنی چی شکم داد؟ یعنی انحنا پیدا کرد. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که سیلیکون وزنش و چگالیش زیاده، حجمی هم که اینجا استفاده کردم زیاده، قالبم هم حالت مستطیل داره. اگه دایره بود این اتفاق نمیافتاد، چون حالت مستطیل داره از بغلا شکم میده. چیکار میکنیم؟ با استفاده از چند تا بطری رزین و هاردنر یا هر وسیله دیگه‌ای که تو خونه دم دست دارید، همینجوری که دارید میبینید یه فشار میارید به گوشه ها و صافش میکنید. حالا اینجا بطری وزن زیادی نداشت، من این بطری سنگین تر آوردم گذاشتم. همونجوری که دارید میبینید خیلی راحت صاف میشه و نیازی هم نیست شما حتما از پلکسی بخواید استفاده بکنید، برید سراغ متریالای گرون. خب قطعا که مقوا یا تلقی که حالا نازک باشه تو این مدل قالبا شکم میده، ولی خب دلیل بر این نمیشه که بریم سراغ متریالای خیلی گرون. با همین چند تا بطری یا اگه کتابی داشته باشید میتونید از لبه ها فشار بیارید بهش و در واقع این شکم دادن رو برطرف بکنید. یه ذره هم من احساس کردم که روی قطعم نیست، چون باید 1 سانتم قسمت بالاترین قسمت قطعه رو سیلیکون بپوشونه. یه ذره دیگه خیلی سریع سیلیکون درست کردم، یه 40 گرم دیگه، یعنی 20 گرم پارت A، 20 گرم پارت B و ترکیبش کردم. خیلی سریع ریختم روی در واقع باقی مانده اون سیلیکونی که داخل حوضچه بود و دیگه خیلی نباید ور بریم باش. ببین بچه دیگه غلیظ شده، دیگه داره میبنده. یه سری حباب هایی هم میبینین این قسمت که میتونید با استفاده از فندک از بین ببریدش. خیلی ولی فندک رو نگیرید، چون قالبتون رو زشت و کثیفش میکنه، جلوه قشنگی نخواهد داشت. 4 ساعت بعد شده و لحظه لذت بخش خروج قالب سیلیکونی من. واقعا این لحظه رو خیلی دوست دارم. به اندازه خروج قطعه رزینی از داخل قالب کیف داره. یه صدای خیلی دلچسبی داره واقعا و جدا از اون وقتی اینجوری قلفتی قطعه رو از داخلش در میاری و توی قالب رو نگاه میکنی که برق میزنه، من واقعا چشمام برق میزنه. و من آدم سحرخیزی نیستم کلا، ولی هم کار رزینی که شب ساختم هم قالبایی که شب ساختم، صبح از عشق این که برم الان اینا رو داخل قالب در بیارم خیلی خیلی سحرخیز بودم و بیدار شدم. حالا بریم لحظه قشنگ و رویایی رو هم با شما به اشتراک بذارم و بریم که قطعه رو از داخل قالب خارج بکنیم. وای که چقدر دلبره و من این رنگو خیلی دوست دارم برای قالب. البته خب پیشنهاد میکنم که خیلی از رنگ استفاده نکنید، مثلا اگه میخواید خودتون از اون قالب استفاده بکنید، چون اگه بخواید طراحی بکنید و از رنگ برای رزینتون استفاده بکنید، قالبای رنگی به شما خطای دید میده. ولی خب در همین حد رنگای کیت و ملو به نظرم خیلی جالبه. حالا ببین داخل قالب و بعد نشونتون میدم.
خیلی هم عالی. لبه های قالبم رو، اون قسمت هایی که مربوط به بالای اون حوضچه بوده یه کمی نامنظمی داره که با استفاده از قیچی که تو زاویه 45 درجه قرارش میدم میتونم همه اون قسمت ها رو ترتمیزش بکنم و همونجوری که میبینید دارم کار صافکاریش رو انجام میدم. از هر طرف صاف و منظمش میکنم و اینم شد خروجی قالب. واقعا منو یاد یه تیکه پاستیل بزرگ داره میندازه. من عاشق پاستیلم و همچنین قالبایی که این شکلیه، داخل شفافه، خود قالب منعطفه و جون میده برای اینکه داخلش قطعه رزینی تکثیر بکنی که پیشنهاد میکنم 48 ساعت بذارید زمان بگذره بعد از خروج قطعه و بعد از قالبتون خروجی رزینی بگیرید. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه هم بودین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. تا ویدیوی آموزشی دیگه، بدرود.